औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम व्यूअर्स। ये वक्त मैं मौजूद हस्तों द मरकज़ी दफ्तर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हज़ारा टाउन का नज़म खाती इंजीनियर हादी अस्करी सूबाई नायब सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हम मौजूद हस्ता कदजना द सिलसिले इलेक्शन यकचन गपशप मुनि ताकि ख्यालात यजना द शुमूम बेरसा। अस्सलाम वालेकुम इंजीनियर साहब। वालेकुम अस्सलाम खान चंगेज़ी ब्रर। इंजीनियर साहब दबारे इलेक्शन या खो अवल बुगिन की इलेक्शन चطور بود دومی دیگه کندیدیت شما زیلقه بسیار در باری مندیت کامیاب شده در این سلسله امی عوام را آگاهی بدین. ایسا خان چنگیزی برار ما بالکل شکر الحمدلله الیکشن که 8 فروری منعقد شده بود برای پاکستان بخیریت تیر شد. بسیار زیاد پریشانی‌ها بود، سکیورتی مسائل بود، تریٹس بود، مردم پریشان بود که الیکشن چطور شونه، مردم برموشه نموشه. لیکن بعضم شکر الحمدلله بالخصوص در این القیزمو که مو معلومات داره حلقه پی بی چل که مردم بسیار تعداد زیاد بر شد برای امو امیدوارای رکنا پسند مونه یا تعلق امزو پارتی در اونا ور ده حق زونا ووٹ کاست کد. بعد از او سیاست الیکشن اینا خو منیزی کامیابی ناکامی سیش است بلکه سی زندگی است. لیکن بعضم مو شکرگزار است از عوام ازی حلقه از مردم ازی حلقه پی بی چل که اونا بله پاکستان پیپلز پارتی کستا اعتماد کردن و امیدواری پاکستان پیپلز پارتی سمت خان گرگیج را دباری اکثریت کستا کامیاب کرد. بعد از او چونکه هر امیدوار حق داره بعد از الیکشن که بورا د الیکشن کمیشن دوباره درخواست بدیا برای ریکاونتینگ یعنی ووٹ دوباره حساب کنه یا دیگه معاملات است. دیگه مو طرف طرفی پشتونخوا میپ د خیال مکستونه اپلیکیشن داده بود برای ریکاونتینگ گی ووٹس و دمزو بابت کستا ریکاونتینگ هم شده. بعضی امروز کستا فاینل ریزالت کستا الیکشن کمیشن افیشال ریزالت موشه سرکاری ریزالت مگوره اونو جاری شده که منی زو از فارم 47 کده 610 ووٹ کستا ووٹی سمت خان گرگیج یعنی پیپلز پارتی زیاد شده و اونا کامیاب قرار دو شده ممبر صوبایی اسمبلی است الحمدلله. انجینیر صاحب شما از یک مذهبی جماعت در پاکستان پیپلز پارتی آمدین، مطمئن هستین که واقعا صحیح فیصله کردین یا نه؟ ما زادی خود منی زندگی خو اوورال د زندگی خو شکرگزاری پروردگار هستم که هر فیصله که کده دو وقت شاید مختلف بوده لیکن امیتر وقتن فوقتن و فیصله از مو کستا د خیر خود مو د خیر علاقه مو د خیر عوام مو کستا ثابت شده. امیتر د 2019 ضمنی الیکشن ما خود ما آزاد حیثیت کستا الیکشن استاد بودم و یک مقابله بود بین هزاره تاون و بیرون هزاره تاون. دیگه دمزو بابت ما خود مو تمام مردم از علاقه خبر داره که بسیار کوششار کردی که باید مردم از مو اتحاد کنه امی سیٹ از دیس مو برنش نه. دیگه اگرچه مو دزو کوشش کو ناکام شدی که اتحاد نشد سه امیدوار بود از طرف از مو بغیر خود از مو. دیگه بعد از او ما خود ما به حیثیت آزاد امیدوار که استاد بودم در حق مردم از علاقه مفادات قوم و علاقه را مد نظر اشته از الیکشن دست بردار شده بودم. بعد دمزو دوران هی ما صوبایی صدر یک مذهبی جماعت تحریک نفاذ فقه جعفریه بودم در بلوچستان و 2022 غالبا ما از او پارتی استفاده دادم و من چونکه اراده می بود فیصله امیر کده بودی توسط مشوره دوستا و دیگه که مو باید اگر میخوای گو قسم گو قطره خدمت مردم کنی مردم علاقه را شهر را صوبه را دیگه بری ازو باید مو عملا میدان سیاست تاشونی از اگو مذهبی پلیتفارم یا ریزر از گروه ها نمیتونه دمو قرار برکنه. لہذا امور مو فیصله دی که اسے پاکستان پیپلز پارتی بایشونی چونکه یک ملک گیر جماعت است در هر کونے در هر شهری پاکستان پیپلز پارتی کاندیدیت شیدمزی الیکشن استاد بود بلکه ایتر حلقه هم بود که در یک حلقه 11-12 امیدوار هم داشت. دیگه اونا امیدوار بود که اونا پارتی टिकट بیدیا لیکن پارتی قیادت مرکزی قیادت پارلیمانی بورد است مکمل. دیگه اونا چیزی که بهتر دانسته در حق پارتی و امزو حلقه دیگه اونا فیصله کرد टिकट سمت خان گرگیج داد. بعضم مو اینار حمایت کردی چونکه مو تعلق مزی پارتیه
دیگه مو این سیاست در کستا این سوچ کرده که این سیاست کار یک روز نیه، بسیار دوردراز سفر است. دیگه این سفر را بغیر یا گو که رای خو بدل کنی دیگه نیه، مو یک مسیر را گرفته باید پیش بری. ان شاء الله تعالی یقین مسابقه کی کامیابی است. مطلب مطمئن هستین دمنکل پاکستان پیپلز پارتی امادین صحیح فیصله کرده؟ الحمدلله. دیگه انجینیر صاحب می علی تمام د تشویش است، تمام هزاره قوم اهل علاقه پی بیچالیس که انجینیر صاحب خسکلان قربانی را داد تیکیت اونار میلاو نشد. آیا پارتیشی حالی که دزنا چی قسم رویه میله پیش د مستقبل اونار یگو چیز میده یا نمیده، یگو چوکی یگو کرسی یگو مطلب عهده دزی سلسله شما چی میگن؟ اول خو امی مورا کی صوبائی نائب صدر د بلوچستان گوده د پارتی زی بابا د مو شکرگزاری پارتی است برای ازمو برای قوم ازمو و بالخصوص برای ازی علاقه 1058 که بسیار پسمانده ده هر لحاظ منی سیاست هم مردم ازی علاقه پسمانده منی دیگه چیزا هم میتره ده هر فیلد دیگه برای ازی علاقه یا ولین کلانترین عہده یک منی یک ملک گیر پارتی صوبائی نائب صدر عہده اونا مورد ده مو شکرگزارش است و میتر بغیر ازی صرف دزی کستم و اتفاق نکرده ان شاء الله تعالی مرکزی قیادت قدزمو وعده شده که انشالله امید است اولین آپشن میه که مورا به حیثیت سینیتر د سینیت پاکستان رئیمونه پاکستان پیپلز پارتی دیگه منی ازوم کستا چون که بعض معاملات هست که پاکستان پیپلز پارتی از بلوچستان چند سیٹ میگیره و چند سینیتر از این چه منتخب میتنه اینا کستا بعد از حکومت سازی معلوم میشه کلیر میشه لیکن اگر سینیترشیپ نشونم دیگه بسیار گوده خوبی دیگه برای مردم از علاقه پارتی مد نظرش ده قد از مو وعدش ده ان شاء الله تعالی این مردم از مو که درو موگه که مو نمایندگی نداره ده بین اسمبلی یا ده بین حکومت یا ده وفاق دیگه اینا یقین ثابت باشه که ان شاء الله تعالی شما به نماینده نمونین پاکستان پیپلز پارتی شما نمایندگی میدی. انجینیر صاحب القپی بیچیل بسیار کلان است من کل زی صرف 1058 نیست. آیا شما برادر اقوام را دشمن قوم خیال مونین یا اونا را کدزنا یگو همدلی همکاری غم شریک هستیم؟ مو امی که د پاکستان پیپلز پارتی شمولیت کرده مقصد می بود که مو امن محبت بایچاره را بسیار خوب گوسته خوب ناراسته که مو امیر عملا نشان داده بتنی این شهر و این صوبه را این ملک را که مو واقعی امن محبت بایچاره میخواهی و او تیم عملی طور پر مو ثابت میتنی که مو امن محبت بایچاره میخواهی که مو دیگه برادر اقوام را قبول کنی. مطلب اونا دوست داره بالکل دوست داره. منی پاکستان پیپلز پارتی هر قسم قومیت زبان فرقه اینی تقسیمات منی زی پارتی نیه تمام صرف و صرف کارکنی پاکستان پیپلز پارتی است و پاکستانی است. بسیار خوب. با شما کدزی دو طبقه دیگه اینجی که در علاقه شما است مثل مذهبی رجعت پسنده و قوم پرست تنگ نظره بسیار سخت اختلافات دارن چی وجهه؟ اختلافات قد زنا موگو ذاتی اختلافات نداره قد سیاست زنا مو اختلاف داره امو طرز سیاست که دنا داره و پیش مورا مو اختلاف داره چای او قوم پرست باشه یا فرقه پرست باشه یا مذهب پرست باشه چری که اگر د پاکستان مو د بنیادی قومیت پیش بوری هم کلانترین نقصان را مو هی مونی حاضر قوم رو مگم اگر مو د بنیادی فرقه پیش بوری بازم مو د نقصان استه چون که بین 24 کروڑ آبادی پاکستان غالبا 7 کروڑ کستا التشیع است بازم اقلیتی اگر د بنیادی قومیت د بین ازی شهر دیگه جای پاکستان مو الکن یک طرف بیلی صرف بین ازی کویتا شهر مگر مو د بنیادی قومیت پیش رفتی که مو دیگه برادر اقوام رو نمیخوای فقط مو باشی دیگه اونج بازم مو اقلیت است نقصان از قوم از موست. تا امروز را من کلی پاکستان پیپلز پارتی بسیار خوب روش داشته بودی و از این بعدم انشالله امیدی تمام اهل علاقه می است که خوب روش داره. مطلب شما از پارتی خود شما چی خواستگار دارین؟ مطلب شما چیز در کدام لیول عهده شما را بیده یا یگو کرسی در تاول شما کنه ایتر چیز خواست دارین؟ گفتین خواهشات خورا مو چون که منی امزی کارای که برای مردم شنا ترجیحات از موم کستا اولین چمی بود که مو بایدی قوم را شناخت چمید مسئله شال کنی
شناخت مطلب ایرمانه مگم که مورد پاکستان بشناسه کی حاضر است. شناخت مطلب از مو ایه که حکومت پاکستان ریاست پاکستان باید مورا این شناخت را بیدیا هر فرد از این معاشره از مورا قوم از مورا که مو پاکستانی هسته و او تیم ثابت موشه که مو باید شناختی کارت از این ملک داشته باشی، مو باید پاسپورت از این ملک گرفته بتونی و برای قوم از مو برای مردم از این شهر از این علاقه اگو الگ قانون یا جدا قانون نباشه. د دیگه جای پاکستان موری شناختی کارت جور کدو جدا قانون داره، د کویتا شهر جدا قانون داره. دیگه جای پاکستان پاسپورت جور کدو مورا جدا قانون است، د کویتا شهر جدا قانون است. دیگه مو نمیخوای این چیزا باشه، چیزی که قانونی پاکستان است د دیگه جای پاکستان مو قانون باید اینجی دا منی نادره افیس و پاسپورت افیس کست لاگو باشه. و چون که مو مقصد ما می بود که باید کلانترین ایشو یا مسئله مردم از مو اینمی بود که مو بریز باید کار بتونی و او تیم مو کار میتونی که مو د وفاق رسایی داشته باشی، د وفاق نمایندگی داشته باشی، یا د منی قومی اسمبلی یا د سینیت اف پاکستان، چون که قانون سازی هم زنج موشه دیگه ان شاء الله تعالی مو پارتی را روزی که اونا مور گفت که تیکت مور نمیدیا مرکزی قیادت کراچی بودی در رابطه بودی ملاقات کردی دیگه مو امی خاص دی دویم رای رشته که اگر تیکت مور نمیدین باز مو قوم از مو مردم از مو د وفاق رسیدن میتونه نمایندگی نداشته هیچ مشکلات پیدا میشه یا د صوبه هم دیگه باید مورا سینیترشپ بدیا و امیتر پارتی قیادت مرکزی جنرال سکرتری دیگه مرکزی قیادت مو در رابطه بودی ملاقات کردی اونا مور واده شده. بسیار خوب انجینیر صاحب، شما یک بسیار اهم نکته را بال کردین. واقعا که انسان در هر سر دنیا که زندگی مونه در یک ریاست در زو صورت تو حقوق گرفته میتونی که تو شهری ازو باشی. واقعا که شما برای از این چیز کوشش کنین که این مردم را شهری از این مملکت دویم سیوم چهارم درجه نه بلکه اول درجه شهری جور کنین. مو دعاگو است بخش شما. بعضی نالی یک طبقه تنگ نظر در نام قوم پرست شما را خاین قوم مگا قوم را در اغیار سودا کرد. این اغیار کی است و شما در چند سودا کردین در اغیار امیر مر بگین؟ یک خو امینا دوستای از مو برادرای از مو یک قوم پرست گروه که نعره پارتی شمی است که امن محبت بھائی-چاره. اینا چیکار مونه که درونی 1058 یا علمدار روड کمات قوم خودون مکشیشت فلانا غیر است فلانا غیر است ووٹ خدای نکین ووٹ ندین اونارا و وقتی که چک پوست برو شو رفت بین شهر گوجای دیگه بزونه نعره میزنه که امن محبت بھائی-چاره میخوای. آیا اگر مو د بنیاد ازی کی حاضر قوم باید دو نصیب داشته باشه د صوبایی اسمبلی دیگه امی تر موشه کی د پورا پاکستان بس اداره پاکستان الیکشن کمیشن بس دیگه الیکشن نکنه اونا صرف می تکنه کی مو اقوام را تعداد چر شمار کده د مطابق موضوع تعداد آبادی زو قوم کسته اونا را سیټ تاول چکنه کینی اس فلانه قوم یعنی قصیر اس فلانه قوم یا یعنی قصیر اس فلانه قوم دیگه د خیال از ما د گو سری دنیا د گو ملک دنیا ای چیزانیه ये सीट कस्ता बैनी रियासत पाकिस्तान हुकूमत पाकिस्तान बैनी जी मुल्क की ज़िंदगी मुनी बैसियत एक शहरी पाकिस्तान मो दिगा मो बायात कस्ता नमी तनी की बुगी इनी सीट कन्फर्म अज आजरा कौम अस्ता बिल्कुल मो में खाई कि आजरा कौम द असेंबली नुमाइंदगी दश्ता बाशा मो ये कोशिश दरे कि तवसुती कलान पार्टिया की दसत पाकिस्तान सियासत ना मो बाइद द कौमी असेंबली हम नुमाइंदगी दश्ता बाशी मो द सेनेट बाइद नुमाइंदगी दश्ता बाशी दिगा सिर्फ सूबाई असेंबली मकसद از مو نیه. اینالی مو چند مثال دمزی دوران امزی الیکشن مودی کراچی قادر مندوخیل از جوب است تعلق شی از کراچی مورد الیکشن استاد مشا کامیاب مشا ممبر قومی اسمبلی آیا او برادر اقوام دیگه که در کراچی آباد است مهاجر است سندی است دیگه اونا ایر گفتن نمیتونه که پشتون از جوب هم دینج مو چری نار ور بدی این سیت از مو یا یک اگو کاکر از فیصل آباد دمزی الیکشن اونا ممبر قومی اسمبلی منتخب شده که بین مرکزی پنجاب است گاڑی پنجاب است دیگه او پنجابی مردم اونا یک قصیج نمیفهمه یک شعور نداره که مو یک پشتون چر ور بدی این غلط چیز است. مو باید اگر امو نارر مزدیا من محبت بھائی-چاره باید اور عملا مو نشان بدی برادر اقوام را که مو میخوای وقتی که مو کار کردی زباد مو زونه توقع کنی اونام خیال از مور بیلا اونام کست مو حقوق از مور بدیا امو تر که مو اونار کست از خود جدا فکر نمونی دیگه دنامی ازی که نامگا مو سیټ سودا کده د غیر خاین قوم جور کد مورا غدار قوم مو گئی نامورا بسیار غلط گبا بلیز مو غلط الزامات زده که سیټ مو سودا کده اگر مو ای سیټ سودا کده
بعضم نااهلی است و ठेकेदार است که تو سربراه قوم هم خود میگیری ठेकेदार पार्टी هم خود میگیری कि मो चतुर मो सीट अस्तूर गिरफ्ता सौदा करी दगो गैर अगर तू ये कस कमज़ोर अस्ते या खो कमज़ोरी खुमान कनु कि तू कमज़ोरी न मितनी करार बिशी दखानी खो अगर ना मो ये चीज़ कार मो न तनिस्ते न कदे दिगा ये इल्ज़ामात बायद बिलेज मो ज़दा नशुना मो बिल्कुल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मोस्ता बड़े पार्टी उम्मीदवार खो मो हर जद्दोजहद कदी कोशिश खो कदी दो जलसे आम मो मुनक़िद कदी दजी दौरान इलेक्शन कैंपेन की जारी बूत बसियार कार्नर मीटिंग्स कराओ कदे मर्दुमा शामिल शुदा कारकुनाई मुस्ता ओहदादाराई पार्टी मुस्ता बिल्कुल मो कोशिश कदे उम्मीदवार पार्टी खरा मो कामयाब कदे मो वोट दे मर्दुम जी इलाकाई ना बाशूर शुदा याली फामिदा की दनाम कौम मो दिगा बाजी ना मुखरी अगर बाजी खोर दी खुद जी कौम नुकसान मुना अगो लीडर्स मो नुकसान न मुना दिगा मबाजा में जना दुरुस्त सियासत कनिन द इलेक्शन नाकाम शुदेन एहतजाज कम कनिन हक शुमस्ता जमहूरी हक शुमा एहतजाज कनिन लेकिन द ये की दना में जी एहतजाज शुमो मगिन मोदिगा गैर नमे खाई सीट अजमोर गैर हम द कब्जा कदा बलोच पश्तूना दिगा मीरम कम सोच कनिन कि शुमो सुबारोस दबाइन जी शार जिंदगी कनिन दिगा पार्टी आर शुमो चतुर मोरन फेस मुनिन इंज फालुइज मो मिशन की बलोच सीट अजमोर कब्जा कदा उंज मोरिन द फालुइ हम जुना ही शिष्टा दरना मिदिन دیگه اینیر دخیل از مایی سیاست نموگه کس منافقت باشه. بسیار خوب انجینیر صاحب بزالی خو آرام ادراج کار شونه یگو فارم اگر دستخط کنه ده شهباز تاون ادرس زیر موبایل لوکیشن بخشیز نارایی کنی خو آرام ادرا تازو بنگلر بیرسا چی یا یگو رای حل پیدا کدن نمور از طرف پارتی یقین دهانی کده بعد از او از طرف خود ازی امیدوار فی الحال امیدوار نه ممبر صوبائی اسمبلی است سمت خان اونا مور یقین دهانی کده باقاعده استیتمنت موجود است که مرکزی دفتر از اونا اینمی دفتر پاکستان پیپلز پارتی 2058 است دبله مین روड کرانی است تمام مردم از علاقه زیلقه خبر داره که مرکزی دفتر پیپلز پارتی ده کجایه دیگه اونا امیر گفته استیتمنت جاری ده اعلان کده که هر مسائل داشتین هر مشکلات داشتین فارم دستخط کردنی مشین نگو دیگه مشکلات دارین من جی دمزی دفتر رجوع کنین از توسط مزی دفتر مشکلات چم حل مشه دیگه اینمی دفتر سمت خان گورگیج است ممبر صوبائی اسمبلی هیچ ضرورت نیه که گو خوار از مو یا مادر از مو د شهباز تاون بورا یا د چاقی بورا اونا خانهش یک د چاقی یک د شهباز تاون یک د جنا تاون و چهارم خانهش مرکزی دفتر شموشه اینمی دفتر پیپلز پارتی 2058 است و بازم یک چیز دیگر هم باید مو سوچ کنی برادرای از مو مگه کی خوارا و مادرای از مو د پیش غیر چطور بوره برای فام نسخت کدو مطلب برای حق خو چطور بوره د پیش زونه مو مگی دک لازوری مو میر صحیح قبول مونی که باید نره لیکن وقتی که شما برای مفادات خود خو برای حق از خود خو سیاسرای از مو مادرای از مو خوارای از مو مبرین دمزی دو روز دراو د پیش دی سی آفیس و پرس کلاب مبرین پالوی دیگه برادر اقوام میشنین او برای شما که شد حلال است برای خود مردم که شد حرام است دیگه این چیز بالکل ناقابل قبول است مردم باید این چیز را نوٹ کنه بفهمه خود مردم بفهمه که وقتی که قائدین از پارتی برای سیٹ خو شمور برده پالوی دیگه برادر اقوام شنده میتونه بس شما برای حق خود چطور رفتن نمیتونین دفتر گوی ام پی یا اگو منه بس اگر مو صرف مسئله مو ام پی حل نمیشه امی پیشنهاد دور برای پاسپورت حاصل کدو باید ام فارم میگرفتی ام پی فارم میگرفتی مو ایمنی نداشتی باوجود زو کارای مردم از مو پیش مو رفت جوانای از مو دبین مختلف پارتیا بود بی ان پی بود پی تی آی بود فلانه اون مو جوانای خودون مو فارمای مادرای مو گرفته مو برد از گیری منی ساین کده میورد دیگه منی از یگو مثلا نیه ان شاء الله تعالی مو وعده ده قد مردم زیالقه کی توسط امزی دفتر مو ذمہ داری از ام پی خم مو است گارانتیر مو است کی تمام مسائل از ناره ان شاء الله تعالی مو توسط حکومت پیپلز پارتی و توسط ام پی زیالقه مو حل منی والحمدلله این علی د بلوچستانم حکومت پاکستان پیپلز پارتی مایا د وفاقم ان شاء الله تعالی بلاول بوتو زرداری وزیر اعظم مشا حکومت پیپلز پارتی مایا دیگه اینا پریشان نباش انشالله این بسیار یا خوب گپ زدین و از طرف دوستای دیگه جماعتا اونا را آدم سیاسی پارتیم گفته نمیتونه بسیار منافقانه روش داره ای گبر ما بخشه وی ورز میگم بالخصوص برای جوانا و برای استودنتا انجینیر صاحب ایش سوال نیش خودم میگم تا پیغام از من دزنا بیرسه دوستا و نامگه خواهرا و مادرای از ما چطور دگیری
یگو کس دیگه بوره او یگو کس هم نموگه او بسیار ده تمسخر ده گیر غیر چطور بوره بس تمامش خودون خور لیبرال میگره روشن فکر میگره اینه بیل فرضم خواهره اگر بوره اول خواه رستو ده اسلام آباد نوکری مونه خو نوکری مونه خوب مونه حق داره و کدام مسئله ای نیسته اگر دختر از ما برای شناخت کارت جور که دویخ ده نادره موره اونجا تمام ازره ملازمین نیه دیگه گیر اوغو بلوچی رفتنیه گیر پنجابی هی رفتنی است منکل ازی آر چی شرم چی جوانا ای گبره برای شما مگم که جوانا د دوکه ازی تنگ نظرا و رجت پسنده توخ کنین نین د دوکه بنیاد پرستا توخ کنین نین اینا از جذبات شما فایده بالمونه زندگی که جذبات نموشه سیاست که جذبات نموشه که نظریات موشه ما از تمام شما جوانا دست بسته گزارش منم زنده یم قدر ازیگه بایم کنین که مردم توخ افسوس نکنین توخ کنین ده تحت جذبات سیاست نکنین ده تحت نظریات سیاست کنین ای دو طبقه گای ثقافت را جذبات جور کده جوانار ورغلاومونه و دیگهش که است مذهب را فرقه را ده بطور جذبات استعمال کده اور جوانار سبز باغ نشان داده اونا را استعمال مونه جوانا از اینا هوشیار باشین سیاست که جذبات نموشه ترقی که جذبات نموشه جذبات همیشه انسان تاوان میده عالمای طرف انجینیر صاحب واپس که اونا دمی سلسله بفرماین آقای انجینیر چنگیزی برار دیگه زیاد گپ خو ندارم فقط این مقص میخوایم که مردم علاقه خو قوم خوره آگاه کنم و مو فرض خوره ادا کنم که اینا تا دی روز را بلی از مو تنقید مکد که مو اگو پارتی عہدیدار از مو استه ایدیا بطول ملک کویٹا ڈویژن جنرل سیکرٹری خواتین وینگ از مو استه اونا د میٹنگ یا د بلی اسٹیج پالوی دیگه استاد بود بلی ازو مورا تنقید مکد که اینا برده دختر را پالوی غیر استاد کده او یک عہدیداری پارتی استه و امی کار را اینا خودون از ناد دی روز تبال را کرده راییه د پریس کلاب پرزیدنسی آفیس بسیار خوارا و مادر از مورا اونار برده اون شنده د پالوی ازو دیگه اینی چیز را مردم باید نوت کنه تیم که مور مگم مو غلطی باید خودون چما مو کار نکنه اگر او کار خوب کاره بس باید اجازت بیدیا که دیگه عمومی کار کنه و در آخر چون که مردم از مو دوستا درو گله شکوه داره که ای گورگیج خاندان سردار عمر گورگیج رو مگه که اینا از این جزی حلقه کویتا شاغی بود و تیم 2008 تا 2013 و MNA منده وفاقی وزیر بودن اینا که اینا برای ازی حلقه چکار کده و پاکستان پیپلز پارتی ازی پیش برای ازی قوم چکار کده کیا لیکنه دیگه برای ازنا برای آگاهی ازنا میخوای مینار بگم که نمی سردار عمر گورگیج و تیم اینا MNA کویتا چاغی بود در پاکستان کلانترین حلقه نمی بود لیکن باوجود ازو که مو از بین 1058 اگو ایتر منظم پارتی عہدهدار نداشتی اگو نماینده مو نداشتی که مرافت زونا امو حقوق ازی علاقه را حاصل مکد مکمل لیکن باوجود ازو 3 تیوبیل اونا زده بود از بین 1058 اونا برای امزی قبرستان کی فی الحال کستا اموات مردم دفن مونه 1.5 एकड़ زمین نکستا از طرف پاکستان پیپلز پارتی اونا داده بود 3 کروڑ روپیا از طرف وزیر اعظم پاکستان برای زمین قبرستان جاری شده بود لیکن بازم نااهلی لیڈرا بود که اونا او پیسه را حاصل نتنیست و در آخر چکار کرد که فی نکاح 10,000 روپیا جمع کرده اونا زمین خرید برای قبرستان دیگه بغیر ازو د علمدار روड تمام مردم ازو القا خبر داره مردم علمدار روड خبر داره که پاکستان پیپلز پارتی از تمام پارتیا کده زیادتر کار د زو القا پاکستان پیپلز پارتی کده چاہی که هر نماینده شی بوده در هر دور که بودش دیگه این عالم انشاءالله تعالی سمت خان گورگیج بچه سردار عمر گورگیج است اینا تعلق شمزی شهرم زی صوبایم زی ملک است اینا زگو ملک دیگه نم ده اینجی که مگه پیرا شوتر و فلان دیگه انشاءالله تعالی اینا صرف نام اور یقینانی نکده صرف دگه بز نام و مردم را درو گارنٹی نمیده که کارش موشه مسائل جم حل موشه انشاءالله مورا پاکستان پیپلز پارتی قیادت مرکزی قیادت و صوبائی قیادت یقین دهانی کده که انشاءالله تعالی شما بالکل فکر نکنین که نه غیر است اینا از خود شما است مو شما است و تمام بنیادی مسائل زیلا قره
مو گو روड جوړ کړو گلی جوړ کړو چې زار کسته مردم وعده نموشي که موینی کارونه لیکن ان شاء الله برای مسائل تعلیم کې د زی علاقه اسکول نه د زی علاقه سپورتس کمپلیکس نه مسئله او کلانترین مسئله است که هر فرد زی معاشره کسته دوچار زو مشابه خصوص د ګرمیا دیگه مسئله شناخت کارت پاسپورت اینا را مو ان شاء الله د سر فهرست د اولین ترجیح کسته بلی از کار کرنی و یک چیزی دیگر که مورا وفاقی وزیر دوست مو ساجد توری اونا وفاقی وزیر بود پیشنهاد اونا مور وعده شده که ان شاء الله تعالی برای مردمی زی علاقه صرف 1058 نمودیم یون سیتی بروری فلان فلان برای زی علاقه ان شاء الله تعالی بسیار زودترین وقت یک نادره حافظ کسته مو انجواز کردنی است برای زی مردم که نامینج نزدیک بهتر نشنات کړای زور کنه و برای مادرای خو که یک توفه از طرف پاکستان پیپلز پارتی برای خواتین است بالخصوص غریب نادار خواتین به نام بینظیر انکم سپورت پروگرام دفتر از او د بین کویتا شهر کم است نزدیکترین چې در باب کرم خان روډ است مادرای از مو رفته نمیتونه دیگه ان شاء الله تعالی برای ازونا این همین د بین علاقه د نزدیکی علاقه اگو دفتری بینظیر انکم سپورت پروگرام ان شاء الله مو وازمونی تاکي مادرای مو بسیار د اسانی بغیر گو ترانسپورت پیدلم رفته امو نام خور رجیستر بتنه امزو امداد مستفید شده بتنه ماشاءالله انجینیر صاحب برای جوانا شما چی پیغام دارین امینا جوانای مردمی هزاره قوم که از 20 چند سال ایسولیشن است اینا ای وقت بیچارگو ذهنی طور پر کم شکار انتشار است اونا چی قسم سیاست کنه مطلب مذهبی سیاست برای اونا بهتره قوم پرستانه سیاست بهتره یا اونا د وسیع القومی پارتیا برای اونا فایده یک نظر بود برای از ما انمنالی تازه امروز فاینال ریزالت سرکاری ریزالت از طرف الیکشن کمیشن جاری شده که سمت خان گورگچ کامیاب شده منبر صوبایی اسمبلی منتخب شده دیگه از طرف مختلف سیاسی قوم پرست پارتیا درو جوانایشی قدزمو کانتک در رئیس تا اونا انشالله تعالی مایا اسی پاکستان پیپلز پارتی جور مشه اونا اینالی فهمیده که در نام قوم اگر سیاست کدی نقصان بنی دیگه ای قومیت ولا سیاست کستا کامیاب نیه میتر یال مینگنین د بین بلوچستان کې تمام او گروه یا او پارتیای که در نام اقوام کستا سیاست منا اونا ناکام است ریجکت شده مسترد شده از طرف عوام از صوبه دیگه ان شاء الله تعالی مو جوانار کستا امید کزی پیش وعده ده چون که د وفاق ان شاء الله حکومت پاکستان پیپلز پارتی مایا اولین کوشش برای جوانان و امیرمون اگر اونا شوق روزگار داره یا تعلیم حاصل کدور داره دیگه از طرف وفاق د وفاق برای از نام لازمه ان شاء الله کستا مو برمونی و برای جوانای مو تعلیم حاصل کردنی یا اونا اگر فاینانشل پرابلمز داره مسئله داره دیگه برای از ان شاء الله کوشش داره توسط بیت المال اداره زیر کنترل پاکستان پیپلز پارتی یا میتر مختلف اداره دیگه ان شاء الله برای از اسکالرشپس کستا مو برمونی که اونا بورا د زو شهر تعلیم حاصل کنه تاکه اونا دنیا رو بینگرنه مردم رو بینگرنه که دنیا د کجا رسید و مو قوم د بین از دو دنه کم د کجا رسیده و دروسن کجا رهی است دیگه اونا باید از چیزا خبر شونه دیگه ان شاء الله تعالی و بالخصوص برای جوانای مو بین اسپورتس است چای اونا دختر است بچه است خورای مو برای مو برای از اونا چون که مسائل از مو خبر داره مختلف کلا پاکدز مو رابطه است مسائل خشیر گده قدز مو دیگه ان شاء الله تعالی سپورتس کمپلیکس کستا لازمی جور مونید بین چلقه ان شاء الله امی یک آخری سوال شما مونم انسان است کدام غید اگر دل تو خواست پاکستان پیپلز پارتی ریلا کنی باز واپس مذهبی جور موشی یا قوم پرست جور موشی یا دیگو دیگه کلان پارتی موری دازی سلسله انسان یک سوچ میزنه اگر بالفرض یگو غید آدم سوچ نامی ریلا کنو ما چیکار کنو شما چیکار مونین بس اول خو برای از من ناامیدی والا آپشن پیش از ما ایتنیه ده منه دیکشنری از ما ایتنیه منه پاکستان پیپلز پارتی هستم پاکستان پیپلز پارتی ممنم و اگر دا اگو جای بفهمم که حق قوم از ما درو غضب مشه از خود ما غضب مشه مو حقوق مو فراهم نموشه امو قابلیت در که مو مردم مو داره امو جای مور ملو نموشه دیگه برای ازو رای نی است که مو ورا ریلا کدا دیگه را انتخاب کنی بالکل د منی امزی سفر مو جاری ملی و د جای کی مشکلات امات احتجاج مونی سیاسی طور پر جمهوری طریقہ د بین پارٹی احتجاج مونی آواز قبال مونی برای حق قوم خود جنگ مونی لیکن پارٹی ریلا نمونی اگر ایک ٹیم آیا کہ بسیار دیگه برای پارٹی ما گو آپشن نمونه
اونا اگر مور از پارتی برکت دیگه منی اگو بریز ما اگو افشن دیگه نیه که ما برم پس منی دنامی قومیت سیاست کنم یا دنامی مذهب دیگه امی پاکستان پیپلز پارتی انشالله تعالی این ویدیو اندر ریکارد بمونه 10 سال بعدم اگو برار مبور میتونه 20 سال بعدم میتونه که بغیر پاکستان پیپلز پارتی برای قوم از مو دیگه گورانی است. ما برای ذات خود نموگم، برای ذات از خود بگم دمزی الکشن هم از طرف مختلف پارتیا پاکستان لیول پارتی است، صوبه لیول پارتی است، مور اپروچ کده بود با این موش مون حمایت مونی یا تیکت میدی با این دزی پارتی دیگه مو ذات از خود سوچ کردنی نیست، مو برای قوم خود سوچ کردنی که مو قوم خرستان هایی برکنی و د وفاق مسائل ازی قوم را اگر مو حل میتنی واحد آپشن واحد را پاکستان پیپلز پارتی است دیگه انشالله تعالی مو 5 سال بعد برادرای مو خوارای مو اینمی ویدیو را بال کده دوباره شیر میتنه قد از مو نشان داده میتنه که 5 سال بعد اینمی برادرای و خوارای از مو که امروز ناراض است احتجاج بونه که حق از مو را دیگه بلوچ قبضه کده غصب کرد یا دیگه اینا اوتیم یا خو خوش موشه یا خو شکر ادا مونه که شکر الحمدلله که می بلوچ کامیاب شده بوده و امروز این قسم مسائل از محل شده. زبردست دوستای نبود کری صاحب بسیار خوب گبا زدن. کم سوالا که دزنا کدی خیالات ازنار کوشش کردم در شما بیرسا واقعا که وفا کار غیرتمنده است، زیور غیرتمنده است که انسان کدی گو پارتی کدی گو ملک کدی گو خاک کدی گو صوبه کدی گو قوم که وفا منو وفا رایگان مورا. انجینیر صاحب بسیار خوب گبا زدن. امروز جوانای از مو بالخصوصی ویدیو ها رو توخ کنه سیاست را زیر و زبرشی کوشش کنه بفهمه. برای شما که استودنت ها هستین اونا کوشش کنین سیاست شوق دارین ندارین کوشش کن که زیر و زبرشی بفهمین. د کتاب خواندو شوق پیدا کنین. علمدار روڈ لایبرری کی بوری د اونجی بچای ازره شمور ملاو نموشه کتا لایبرری واشو دا هزارا کتاب اونجا اشتایا. ما چند دفعه اونجا رفتم بچای اهل علاقه را کم سی کم ما ندیدم. البته یک چندن دخترو اونجی ما امورا کتاب خواندو شوق کتاب خواندو رو پیدا کنین من کلی معلومات چون اضافه موشه اور سیاست را اهمیت چی بفهمین خدا را بالخصوصی تقاضا را ما جوانا منم دستا تقاضا منم که سیاست را اهمیت چی بفهمین. بشک نکن سیاست دیگو پارتی هم نرین لیکن فهمیدوشی کنین. تشکر شما که ویدیو از مر توخ کردین. چینل مرا لایک کنین سبسکرایب کنین فیملی ممبر خورا دوستای خورم بگین لایک کنه سبسکرایب کنه اور شیر کنه. انشالله کوشش منو می نمیت بهترین ویدیو در خدمت شما پیش کنم. بسیار تشکر که ویدیو توخ کردین. خدا حافظ. مولا مددگار شما باشد.